اینها روز به روز داره افزایش پیدا میکنه. عرضم خدمتتون که توی این جلسه عملا میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که هوش مصنوعی چیه، ماشین لرنینگ چیه، چطور باید اینها رو یاد بگیریم، با چه منابعی، از تجربیات فردی استفاده میکنیم که خودش در حال حاضر کارشناس هوش مصنوعی هست، منتور آموزش هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ در مجموعه گل ارن هست. اگر افرادی که تشریف آورده باشن توی مجموعه تخصص هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ استارت زده باشن، احتمالاً یکی از منتورها در طول مسیرش خانم عطایی بوده. فردی بسیار با تجربه، کارآزموده و فردی که مسیری که ما می‌خوایم امروز صحبت بکنیم و شروع کنیم ایشون طی کرده این مسیر رو. حتما استفاده کنیم از تجربیاتشون. روند جلسه‌مون به این صورته که ایشون ارائهشون رو میدن. در طول جلسه اگه سوال داشتین حتما توی چت بپرسین، من سوالات رو یادداشت میکنم. در انتهای جلسه پرسش و پاسخ داریم. هر کسی که از دغدغه‌هاتون، تجربیاتتون یا سوالاتی که داخل وبینار براتون پیش میاد میتونید سوالاتتون رو بپرسید. ما حدوداً تا ساعت 7 در خدمتتون هستیم. اگر جایی هستید که امکانش رو دارید قلم و کاغذ در اختیارتون باشه بنویسید. ما اسلاید جلسه رو در اختیارتون قرار میدیم بعد از جلسه. نگران نباشید در مورد مطالبی که داخل اسلایده، ولی خب خیلی از مطالبی که گفته میشه ممکنه بیرون از اسلاید باشه. ترجیحاً اینها رو یادداشت بکنید که بتونید با تمرکز بالایی در جلسه حضور داشته باشید. خب خانم عطایی عزیز تشریف دارید توی جلسه؟ من میبینمتون. اگر کنیم که اصلا چی رو میگن، قراره یک شبیه سازی از هوش انسانی باشه. در واقع کارهایی که آدم بهشون رسیده، یه فرایندی رو در آورده، یه پروسه‌ای رو در آورده به شکل هوشمند. حالا می‌خوایم با هوش مصنوعی اون فرایند رو یه کاری بکنیم که اگه آدم نباشه هم اونجوری خیلی خوب پیش بره. خب معروف ترینش هم لرنینگه. لرنینگ یه چیزیه که شاید مختص آدم هاست و هوشمندی خاصی میخواد. ریزنینگه، این که بتونی استدلال کنی، دلیل یک چه اینا چیزایی که مختص انسان بوده، از یه جایی به بعد شروع کردن شبیه سازیش کردن و اسم این رو گذاشتن مثلا هوش مصنوعی. کامپوننت های اجزای اصلی هوش مصنوعی حتما خیلی به گوشتون هم خورده. اولیش ماشین لرنینگه که حالا جلوتر یه تعریفی ازش میدیم که یادگیری ماشینی منظور چیه. پردازش زبان طبیعی، با زبان صحبت کردن، یه چیزی که مختص انسانه. حالا NLP پردازش زبان طبیعی یا NLU درک و فهم زبان طبیعی، یه دانشیه که حالا میخواد این فهم و درکی که آدم از زبان طبیعی رو داره با ماشین ها شبیه سازی. کامپیوتر ویژن، چشم آدم یه سری تصاویر رو میبینه و بعد فراتر از چیزی که دیده کلی روش تصمیم میگیره که این تصویری که دارم میبینم چیه، چه مفهومی رو داره منتقل میکنه و این داستانا. کامپیوتر ویژن قراره یه همچین کارایی بکنه. ایمیج پروسسینگ یه ذره با دیتیل بیشتری به تصویر. حالا کامپیوتر ویژن رو کلیت موضوع، اینکه مثلا یه ویدیویی که داریم میبینیم چی رو نشون میده بیشتر زوم میکنه و ایمیج پروسسینگ بیشتر میره رو تک تک پیکسل ها، روی کردهایی که استفاده میکنه بیشتر شاید ریاضیاتیه و روی پیکسل ها کار میکنه. رباتیک اون جنبه بیشتر سخت افزاری ترشه، یه کاری که آدم با هوشمندی انجام میده. و حالا ما مثلا یه کار که خیلی ساده به نظر میرسه و ما از یه سنی به بعد آدم‌ها خیلی راحت انجامش میدن، بهش میگن گراسپینگ. یه چیزی تو حواس میاد سمتتون، یه چیزی میخواید بردارید، خیلی راحت میگیریدش و فکر نمی‌کنیم اون لحظه به این که مثلا من اگه بخوام لیوانو بردارم یا توپو بردارم حالت دستم چجوری باشه. ناخودآگاه تا یه پروسه لرنینگ آدم اینا رو یاد گرفته. ولی خب حالا همین وقتی بخوای به یه بازوی رباتیکی یاد بدی، تا الان سالها تحقیق و در واقع پژوهش و سعی و خطا توش بوده، هنوزم به اون درجه‌ای که شاید با هوش مثل هوشمند مثل آدم بتونه وسایل رو برداره و جابجا کنه هنوز نرسیده. خب خیلی موفقن. اسپیچ ریکگنیشن هم دوباره یه در واقع خاص، در واقع
شاید توانایی که مال آدم هاست و هوشمندی خاصی داره صحبت کردنه. حالا تو اسپیچ سعی میکنه که یا صحبت کنه یا صحبت رو بگیره، اون سیگنال صوتی رو بگیره و ازش دیتا رو استخراج کنه، در واقع بفهم. حالا اینا رو به عنوان کامپوننت های اصلی هوش مصنوعی گفتیم، ولی واقعیت اینه که خیلی اینجوری نیست که بتونیم مرز بذاریم اینجا مثلا از اینجا به بعدش دیگه کامپیوتر ویژن ایمیج نیست، از اینجا به بعدش NLP ماشین لرنینگ نیست. اینا خیلی همپوشانی دارن، یه دسته‌بندی خیلی کلیه فقط برای اینکه دید پیدا کنیم که وقتی میگیم AI چه اجزایی رو مد نظرمون، ولی اینجوری نیست که یه مرز مشخصی خیلی هارد بین اینا باشه. یکم یوز کیس های هوش مصنوعی رو اگه بخوایم بگیم، مثلا فراد دیتکشن. فراد دیتکشن یعنی چی؟ یعنی یه چیزی توی یک جمعیتی یه رفتار غیر عادی داره، اینو بهش میگیم فراد یا آنومالی دیتکشن. فراد دیتکشن یه جورایی زیر مجموعه آنومالی دیتکشنه. آنومالی اینجوریه که رفتار غیر طبیعی داره خیلی مطلوب ما نیست، ولی آنومالی میتونه اینجوری باشه که خنثی باشه، مثلا اینکه مطلوب هست یا نیست رو نداشته باشیم، ولی فراد مطمئن یه چیزیه که نمیخوان داشته باشیم. فراد دیتکشن یه کاربری خیلی مهمش توی در واقع مباحث مالیه. مثلا بانک‌ها خیلی روی فراد دیتکشن کار میکنن، اینجوری که بتونن مالی، پولشویی، این چیزا رو با الگوریتم‌های فراد دیتکشن در بیارن. حالا جای دیگه هم کاربری داره، ولی شاید بیشترین کاربردش یا واضح‌ترین کاربردش اگه بخونید راجبش توی امور مالی. پدستریان دیتکشن تشخیص عابر پیاده. یه چیزیه که در واقع تو صنعت اتومبیل برای اتومبیل‌های خودران خیلی مهمه که بتونه اتومبیل خودران عابر پیاده رو تشخیص بده و مثلا حواسش باشه که نخوره به عابر. بعد حالا این یه تیتر کلیه که خودش 1000 تا زیر مبحث داره. شما وقتی وارد مثلا میگید من میخوام تو حوزه ماشین‌های خودران کار کنم و پدستریان دیتکشن، حالا اینکه اول آدم رو تشخیص بدید، بعد حالا چالش‌هاش چیه؟ چالشش اینه که آدمی که دوره با آدمی که نزدیکه، هم اون فیزیکی که داره سنسورتون میبینه فرق میکنه، هم سایزش فرق میکنه. چالش بعدی اینه که اگه 2 تا آدم کنار هم باشن سنسور چجوری تشخیص بده، اگه نور آفتاب زیاد بود چجوری تشخیص بده، اگه شب بود چجوری تشخیص بده. این هر کدوم از این تایتل ها میخوام بگم خودشون یه دنیایی هستن. اینا صرفا برای آشناییه که یه ذره یه سنسی پیدا کنید وقتی میگیم هوش مصنوعی کجاها تو زندگی روزمرهمون الان داره استفاده میشه. خیلی شهودی سعی کردم من مثالا رو بیارم. چت بات هم که این روزا حالا زیاد اسمشون رو میشنوید، سعی میکنه یه دیتایی رو از شما بگیره و بهتون پاسخ بده، یه تعاملی با شما انجام بده که حالا ساده ترین نوع تعامل از طریق متن. شما یه متنی بدید و یه جواب متنی بگیرید. دیگه الان اونقدری LLM قوی شدن که میتونید صوتی جواب بدید و صوتی سوالی بپرسید و جواب صوتی بگیرید، فیلم و ویدیو بهش بدید و از توی فیلم و ویدیو سوال بپرسید و همسال. پردیکشن ها یا حالا بیشتر از همه تایم سریز پردیکشن ها که کاربری اونها هم خیلی زیاده، اینجوریه که یه سری اتفاقات یه پترنی دارن که در طول زمان این پترن تکرار میشه. حالا ما اگه بتونیم این پترن رو در بیاریم میتونیم از روی وقایع گذشته وقایع آینده رو پیش بینی کنیم که حالا تحت عنوان پردیکشن میگیم و عموما واقعی که در طول زمان میخوایم پترنشو در بیاریم با ساختار تایم سری های زمانی نمایششون میدیم و عموما پردیکشن ها روی تایم سریز پردیکشن ها هست. بازم این جزء چیزایی که کاربریش خیلی توی مثلا حالا خیلی جاها کاربرد داره، ولی یه جایی که خیلی نمود داره تو مباحث مالیه، توی بازارهای مارکت‌های بورس و در واقع رفتار بازارهای مالی رو میشه پیش بینی کرد، قیمت‌ها رو
میشه پیش بینی کرد. حالا جاهایی که اقتصاد سالمی وجود داره و خیلی اقتصاد دستوری نیست. خیلی از این الگوریتمایی که همه جای دنیا دارن جواب میدن توی اقتصاد ایران هیچ وقت جواب نمیده. یا یه مثالیش مثلا اینه که فرض کنید یه جایی که خیلی انرژی ها رو بازم مثل ایران نه که انرژی خیلی ارزونه، جایی که انرژی خیلی گرونه، دولت باید بتونه برنامه ریزی کنه که چقدر مصرف مثلا برای ماه بعد بتونه اینو تأمینش کنه از یه جایی. اینا پریدیکشن ها به کار میاد. مثلا بر اساس روالهای سال گذشته احتمالاً برای این ماه توی این سال اینقدر مثلا برق مصرف میشه، نیاز داریم که تولید کنیم. حالا باز این مثلا یه تایتله، وقتی واردش میشیم 1000 تا چالش مختلف داریم و اینا هی باید بهبود پیدا کنه بسته به اینکه شما اون الگوریتم رو برای چه در واقع مسئله خاصی میخواید مطرح کنید، چه چالش های خاصی داره، چه شرایط خاصی داره. هر کدوم از اینا خودش میشه یه دنیایی از مسائلی که باید حل بشه. فیس دیتکشن رو داریم که مشخص تشخیص چهره. باز تشخیص چهره اینجوریه که در حالت کلی اسمش مشخصه دیگه. مثلا شما یه دوربینی دارید که جلوش وای میسه طرف، باید تشخیص بده چهرهش رو. ولی حالا همین فیس دیتکشن، این که چهره رو تشخیص بده، خودش یه عالمه زیر مسئله براش میشه تعریف کرد. مثلا یکیش اینه که ما عکس رو میدیم یا فیلم رو میدیم، به شکل هوشمند یه الگوریتمی بره پیدا کنه دور اون تیکه‌ای از عکس یا فیلم که صورت طرفه یه مربع بکشه. اگه دقت کنید خیلی از دوربینای گوشی‌ها الان همچین چیزی رو دارن که سعی می‌کنن صورت افراد رو نشون بدن با یه مربع. این یه مسئله است. یه مسئله دیگه اینه که خب حالا این فیس دیتکشن ساده است، فقط تشخیص داد یه صورتی تو عکس. یه مسئله دیگه اینه که نه، حالا صورت رو برای من تشخیص دادی، برای من تطبیق بده با یه دیتابیسی که دارم که مثلا این آدمی که تشخیص دادی اون هست یا نه. یه مسئله دیگه اینه که حالا من دیتابیسی ندارم ولی مثلا فریم های مختلف یه فیلم رو دارم میبینم و میخوام یه جوری این آدمه رو تو کل فیلم مثلا دور صورتش دایره بکشم. حالا باید و آدم جابجایی داره، میپره بالا میپره پایین، پشتش رو میکنه به دوربین و الگوریتم باید دقیقاً تشخیص بده که توی هر فریم کدوم صورت مال یه آدم خاص. این یه مسئله کوچیک خودش میشه یه مجموعه ای از مسائل و یه دنیایی از مسائل. کاربریش هم که دیگه همه جا مشخصه، بیشترین کاربریش در واقع توی سکیوریتی و مسائل امنیتی. کردیت اسکورینگ رو داریم، یه چیزی که مثلا شما توی بانک وقتی میخواید برید وام بگیرید، حالا اگه یه بانکی بخواد اصولی عمل کنه منطقاً باید بر اساس یه ساختار و یه سری فرمول مشخصی وام رو بده، جوری که هم مشتریهاش رو رضایتش رو تامین کنه، هم آورده مالی برای خود بانک داشته باشه. یعنی یه جورایی برد باشه. حالا برای اینکه برد باشه، این میتونه یه الگوریتم هوشمند پشتش باشه، یه جوری که هم حواسش باشه که پول بانک رو به کسایی بده که مطمئن باشن میتونن برگردونن، یا پول بانک رو به کسایی بده که میدونه یه ارزش افزوده‌ای برای جامعه با این پول ایجاد میکنه. همین که مثلا حالا به هر کسی که میدیم چند درصد سود بدیم یا با چه بازدهی. مثلا ممکنه هر کسی وام 5 ساله براش مناسب نباشه از بین مشتریان. این یه در واقع فانکشنیه که یه عالمه پارامتر داره و تک تک این پارامترها باید بهینه بشن و این بهینگی هم اینجوری نیست که هر کدوم به تنهایی بهینه بشه. یه در واقع الگوریتم هوشمند میتونه یه مدلی در بیاره که اسکور بده به مشتری‌ها و بر اساس اون اسکور بانک وام بده و نهایتاً برسه به یه جایی که هم مشتریاش راضی‌ان که مثلا این خیلی بانک خوبیه، خیلی وام خوبی میده مقصر شرایط افراد، همین که آورده مالی برای خودش داشته باشه. کاستومر سگمنتیشن رو داریم. کلا مفاهیم سگمنتیشن یا قطعه بندی فکر کنم تو فارسی بهش میگیم. کاستومر سگمنتیشن یا مارکت سگمنتیشن اینجوریه که مثلا این پیام‌های تبلیغاتی فرض کنید اسنپ یا دیجیکالا، یا میبینید که مثلا برای شما یه سری تخفیفا میاد که برای هیچ کس دیگه بین دوستاتون نمیره.
این برای اینه که شما توی سگمنت خاصی قرار گرفتید و اون پیامه داره افراد اون سگمنت میده. حالا این سگمنتیشنه مثلا میاد میگه که بسته به هدفی که داره سگمنتیشن بر اساس اون انجام میشه، با چه هدفی میخوای کاستومر رو سگمنت کنی، دسته بندی کنی، قسمت بندی کنی، قطعه بندی کنی. بسته اون هدفه مثلا یه قطعه رو تعیین میکنه که اینا آدمایی هستن که خیلی کم دارن خرید میکنن و یه بار اومدن خرید کردن دیگه نیومدن، یا بهشون تخفیفای خوب پیشنهاد بده که بازم بیان، یا یه موقعی میگه این آدم مشتری ثابت توئه، یه چیزی بهش بده که حالش خوب بشه، یه تخفیفی بهش بده، یه شرایطی براش بذار که حالش خوب بشه بیشتر بیاد خرید کنه. مثلا اگر طبق مثلا روالهای سنتی بخواد رفتار یکسانی با همه مشتری‌ها داشته باشه، خب شاید اون رضایت مشتری کمتر باشه تا موقعی که بیاد حواسش به در واقع احساسات مثلا یا شرایط مالی هر مشتری باشه، حالا نه به صورت گونه گونه هر مشتری، الگوریتم کلی بیاد حواسش باشه که مشتری‌ها تو چه دسته‌هایی می‌گنجن و بعد بر اساس اونها بهش پیشنهاد میده. اینو میگیم کاستومر سگمنتیشن. دلیوری پلنینگ رو داریم، باز حالا مثال خوبش مثل اسنپ و دیجیکالاه. این که فرض کنید دیجیکالا مثلا در روز میلیون ها شاید سفارش رو میرسونه، این سفارش رسوندن ها خب برای دیجیکالا هزینه داره دیگه و نهایتا اون هزینه نهایی میاد چیزی میشه که مثلا روی هزینه ارسال از مشتری میگیره. حالا اگه بخواد اینو بهینه کنه، هزینه ارسال رو کم کنه، باید یه سری الگوریتم هوشمند در واقع اون پشت باشه که مثلا یه جوری 10 تا فردی که با هم توی محله رو با هم بفرسته یا ساعتاشو با هم هماهنگ کنه، یا مثلا این طرحی که دیجیکالا داد یه جاهایی توی شهر یه سری ایستگاه گذاشته، من میرم میذارم کالاتو اونجا برو برش دار. اینا همشون بر اساس الگوریتم‌های هوشمندی که اومدن روی دیتاهاشون در واقع اعمال کردن و به یه مدل خوبی رسیدن. حالا بر اساس اون مدل دارن یه حرکت‌هایی، یه اکشن‌هایی میکنن که هم رضایت مشتری بیشتر بشه، هم درآمد خودشون. در واقع بیشتر هدف اینه که برد باشه، اینجوری نیست که یه نفر برنده باشه. ریکامندیشن سیستم های توصیه‌گر، اینا هم همه جا به چشم میاد. در واقع سیستم هایی هستن که سعی میکنن بر اساس سلایق افراد بهشون پیشنهادات خوب بدن. حالا این پیشنهاد میتونه یه پیشنهاد مثلا سرمایه گذاری تجاری باشه، میتونه پیشنهاد خرید یه سهام توی بورس باشه، میتونه پیشنهاد خرید کالا باشه، میتونه پیشنهاد فیلم باشه. به همین سادگی شما میرید توی مثلا IMDb که برید یه فیلم رو انتخاب کنید، احتمالا یه سری فیلم دیگر رو میتونید مشابه اون ببینید. که حالا باز اینا مثلا دسته‌بندی‌های مختلف دارن. من یه ذره میخوام هر کدوم از این مجموعه هاشو میگم برای اینکه یه سنسی پیدا کنید که هر کدوم از اینا که یه تایتل خودشون یه دنیایی. مثلا شما وقتی میخواید به دوستتون فیلم پیشنهاد بدی، 2 تا رویکرد کلی وجود داره. یکی ازش میپرسی احتمالاً که به من بگو چه فیلمایی دیدی دوست داشتی، و بعد اون بهت میگه و شما فیلم‌هایی که توی اون تم با اون شاید سیر داستانی یا با اون بازیگرها میشناسی بهش معرفی میکنه، احتمالاً هم دوست داره و خوشش میاد. یکی دیگه اینجوریه که از بین مثلا دوستای مشترکمون بگو شما سلیقه فیلمی کیو بیشتر دوست داری، یا با کیا فیلم میبینی بیشتر خوشت میاد، خوش میگذره. یعنی بر اساس سعی میکنی دوباره این یه جورهای انگار داره سگمنت میکنی، میگی تو داری سعی میکنی ببینی این تو کدوم دسته از افراد فیلم بین قرار میگیره و حالا به دسته که رسیدی احتمالا از یه جایی قبلا از روی دیتات میدونی که اون دسته چه فیلم هایی رو دوست داری. این میشه یه ریکامندیشنی که حالا حس خوبی به طرف میده. و لنگویج ترنسلیشن هم که خیلی محسوس الان میبینید، مثلا خیلی از گوشی‌ها خیلی راحت شما یه محصولی خریدید چه می‌دونم کره‌ایه، روش هم فقط کره‌ای نوشته. حالا قبلا مثلا خیلی که پیشرفته در این حد بود که شما میرفتی اینو سعی می‌کردید کیبورد کره‌ای نصب کنی، حالا بفرستیش مثلا روی گوگل ترنسلیت تایپش کنی، الان معنیشو بهت بگم. ولی الان خیلی از گوشی‌ها اگه دقت کرده باشی یه دوربین دارن، شما میگیری رو نوشته اول با پردازش تصویر
کاملا اونو به یه تکست مثلا کره‌ای تبدیل میکنه و بعد همونجا بهت میگه میخوای ترنسلیتش کنم، یه دکمه رو میزنی که با یه لنگویج مدلی که الان لنگویج مدل‌ها خیلی زبان‌ها رو میشناسن، عموما اینجوریه که همه زبان‌های زنده دنیا رو شاید میشناسن یا تعداد بالایشون همه شاید میشناسن و راحت براتون ترجمه میکنه به زبان خودتون که ببینید. مثلا کردم یه سری یوز کیس های خیلی ملموس بیارم که دستتون بیاد همین الانی که داریم با هم صحبت میکنیم هوش مصنوعی چقدر وارد زندگی همون شده، با اینکه خیلی گاردای وحشتناکی نسبت به این دانش قشنگ دارن، ولی همین الانش هم ما کاملا داریم ازش استفاده میکنیم. حالا یکم بیشتر بریم زوم کنیم روی ماشین لرنینگ، یادگیری ماشین. در واقع شاید تردیشنال پروگرامینگ یا برنامه‌نویسی سنتی اینجوری بود که اگه یه سیستمی رو می‌خواستن برای یه فرآیندی طراحی کنن، یه برنامه‌نویس می‌نشست، یه سری تحلیلگر سیستم می‌نشستن و این سیستم رو تحلیل می‌کردن، قواعد و رول‌های کلیش رو در می‌آوردن، الگوریتمش رو در می‌آوردن، حالا سعی می‌کردن اونو برنامه بنویسن. این برنامه‌نویسی سنتیه، رفت کنار. اوکی. الان دیگه کسی توی ماشین لرنینگ نمیشینه رول در بیاره. تو ماشین لرنینگ دیتا رو داریم، سعی می‌کنیم دیتا رو بفهمیم که این دیتا چیه. بعد بفهمیم که چی می‌خوایم از این دیتا. تارگتمون چیه؟ و بعد حالا دیتا رو داریم، تارگت هم داریم. یه مدلی احتمالاً میتونه این دوتا رو به هم وصل کنه. یه ایکس و وای وجود داره. در واقع یه جور یه دید اینه، حالا این چیزی که میگم خیلی تعریف دقیقی نیست، ولی یه دید اینه که توی دنیا همش یه فانکشنه. یه ایکس و یه وای و یه سری ایکس داره. حالا شما اگه بتونی وزنای این فانکشن رو در بیاری، یعنی تونستی اون رو مدل کنی. ماشین لرنینگ در واقع سعی میکنه همچین کاری بکنه. شما هر الگوریتم ماشین لرنینگی رو که ببینید و بررسی کنید، وقتی برید ریشه اون الگوریتم رو بخونید میبینید تهش یه فرموله که یه سری وزن داره و تو ماشین لرنینگ سعی میکنیم وزن اونا رو پیدا کنیم. حالا تعریفی هم که اینجا نوشته دقیقا همینه دیگه. سعی میکنه یه ماشین یاد بگیره و بعد بهبود بده اون یادگیری خودش رو، پرفورمنس خودش رو، بدون اینکه خیلی به وضوح برنامه نوشته باشیم برای انجام اون کار. یعنی قبلا شاید بهش میگفتیم چجوری یه کاری رو انجام بده، چجوری این لیوان رو بلند کنه بذاری یه جای دیگه. الان اینجوریه که من 10 تا فیلم بهت میدم که توش یه آدمی این لیوان رو بلند کرده گذاشته اونجا، بشین پاش اینا رو نگاه کن و یاد بگیر که چجوری لیوان رو جابجا کنی. چقدر حس متکلم وحده بودن داشتم. اینجا سوالی نبود تا حالا چجوریه؟ من نمیبینم بتونم بچه های فیدبکی بدید ببینید چجوری داستان خیلی استفاده کردیم. سوالم ابتدایی ببینم خانمت بچه های گفتم سوال بپرسیم 8 تا سوال پرسیدم، حالا میتونیم در انتهای ببینیم تباس پاسخ از اون سوال بپرسیم که تمرکزتون نسبت به موضوع از دست نره اگه موافق هستیم. حالا اگه بچه ها الان در مورد موضوعاتی که از خانمت گفتن سوال دارن که بپرسن راحت باشن. در انتخاب که چند تا سوال پرسیدن من حتما از این ارسال میکنم. یکی از شما میخوام سوال بپرسم خانم آیدا بیسند بفهم. میتونید میکروفونتون رو تصویرتون رو باز کنید. منم اسمشون رو درست دیدم. آیدا بودم. بله خانم آیدا بفرمایید. شما میکروفونتون رو در واقع خاموش می‌بینید. اگر سوالم توی چت پرسیدم عباس آقا نه، رول لزوما سیستم فازی نمیشه دیگه. در واقع فازی بودن یه سیستم خیلی ربطی به رولش نداره که درست نیست، ولی نه نمیشه بگیم سیستمی اگه رول بیس لزوما فازیه.
کلا سیستم های قدیمی شما اگر دقت کردید، شما اگر کسی مثلا 20 سال پیش رشته کامپیوتر رو میخوند، شاید مبحث اصلی سیلابس درسی الگوریتم بود. شما باید الگوریتم خوب یاد میگرفتی. الگوریتم یعنی چی؟ یعنی اینکه بشین با یه سیستمی تحلیلش کن و قدم به قدم بگو که این چجوری پیش میره که میرسه به جواب. حالا وقتی قدم به قدمش رو در آوردی میتونی بشینی کد بنویسی. if اینجوری بود این کارو بکن، for اینجوری بود اون کارو بکن. الان دیگه همچین ساختاری نداریم دیگه. برای همین شاید اون سیستم ها خیلی بر اساس این بودن که قاعده انجام کار رو در بیاری و بعد بتونیم کدش کنیم. الان دیگه اصلا مفهوم کد نویسی همچین چیزهایی نیست. بیشتر سمت همینی که در واقع مثلا تو مباحث ماشین لرنینگ همینه. شما یه فانکشنی دارید که سعی میکنید یه چیزی رو مدل کنید. همه چی هم تو دنیا میشه مدل کرد. حالا داستان اینه که همه چی رو میشه مدل کرد، ولی اینکه از بین مثلا نمیدونم عدد بزرگ مدل هایی که تا حالا شناختن، مثلا تو مبحث ریاضیات اومدن معرفیشون کردن، کدوم مناسب اون مسئله است. اینه که در واقع داستانه. شما تو ماشین لرنینگ قرار یاد بگیری که کدوم مدل رو بردارم که مثلا بخوره. خیلی خوب. حالا از یه تعریفی کلی از ماشین لرنینگ در واقع گفتیم. حالا میخوایم یه ذره وارد این بشیم که دسته‌بندی کلی یادگیری های ماشین چجوریه. 3 تا دسته‌بندی کلی هست که احتمالاً شنیدید، میبینید جاهای مختلف. یه موقعی شما میخواید یه چیزی یاد بگیرید از سوی دیتا و لیبل یا تارگت یادگیری رو هم دارید. مثلا فرض کنید یه باغ میوه است، سیب و پرتقال داره و میخوایم یه سیستمی بنویسیم که تصویر میوه رو بهش بدیم، بگه این سیب یا پرتقال. ما برای لرنینگ در واقع این سیستم، برای اینکه به این سیستم یاد بدیم یه سیستم هوشمند باشه، باید اول دیتا داشته باشیم. حالا این دیتا منطقاً یه سری از تصاویر سیب و پرتقال که واضحه باید باشه، چون می‌خوایم بر اساس تصویر در واقع جنس دیتایی که برای در واقع اون سیستم داره براش طراحی میشه، جنس دیتای آموزشش هم باید همون باشه دیگه. ما می‌خوایم یه سیستمی مثلا آموزش بدیم، طراحی کنیم که عکس میوه رو بگیره و بگه که این میوه چیه. خب پس دیتای ترینینگ یا آموزشمون هم باید همین باشه، عکس میوه رو بگیره بگه چی. حالا یه موقعی میگیم ما عکس میوه ها رو داریم و پایین هر عکسی هم یا مثلا کنارش هم لیبل خورده که این میوه سیبه. پس ما اینا رو وقتی میدیم به مدل میدونه، عکس رو میبینه کنارش میگه این نوشته سیب. خب پس یاد بگیرم که این سیبه و یواش یواش وقتی 1000 مدل سیب رو دید، سیب رو یاد میگیره. دفعه بعد شما یه عکسی بهش میدی لیبل نداره، میگی این چیه، یاد گرفت. این میشه سوپروایزد لرنینگ. موقعی که اون لیبل رو داریم، تارگت رو داریم، این میشه سوپروایزد لرنینگ. دقیقاً همین مثال رو تصور کنید که ما میوه ها رو داریم، عکساش هم داریم برای یادگیری، ولی لیبل ندارم. یعنی یه مش عکس از سیب و پرتقال داریم و هیچ کدومو ننوشتیم که این سیب یا پرتقال. و میخوایم بدیم به مدل یه چیزی از این یاد بگیره. اونجا تو حالت سوپروایزد مدل اگه خوب ترین بشه یاد میگیره که عکسی که بهش دادم خروجی میده به من این سیب، پرتقالی که بهش دادم خروجی میده پرتقال، چون سوپروایزد بوده، چون بهش یه نفر گفته بوده همون موقع که عکس سیبو بهش نشون میداده تو یادگیری، میگفته این سیبه. تو آن سوپروایزد اینجوری نبوده، یا عالم سیب و پرتقال بهش دادیم گفته حالا یه جوری اینو یاد بگیر. چجوری یاد میگیره؟ اینجوری یاد میگیره که سیبا رو میذاره کنار هم، میگه اینا شبیه همن، پرتقالا هم میذاره کنار هم، میگه اینا شبیه همن، ولی اگه ازش بپرسی نمیدونه کدوم سیبه. که این در واقع بیس الگوریتم های کلاسترینگ اینجوری. امیدوارم تونسته باشم برسونم که سوپروایزد لرنینگ با آن سوپروایزد تفاوتش. در واقع وقتی که دیتای آموزش ما تارگت یا لیبل هدفی که داریم برای اون آموزش بدیم و داره، لرنینگمون میشه سوپروایزد. وقتی نداره میشه آن سوپروایزد. reinforcement learning یه جوری کاتگوریش با اینها متفاوته، کاتگوری سومی رو تشخیص میده
هدفش اینه که یه ایجنتی، یه عاملی رو شما توی یه محیطی میذاری و سعی میکنی با روش در واقع نمیدونم میگن چوب و حویج، یه همچین چیزی میگن، یا مثلا تنبیه و تشویق، به این مدل سعی کنه اون ایجنت رو آموزش بدی که یه در واقع بهینه سازی انجام بده برای رسیدن به اون هدفی که براش در واقع داره آموزش میده. بیشتر مثلا reinforcement learning ها مثلا یه مثال خیلی ملموس و واضحش رباتیه که میذارنش توی یه فضایی و نقشه اون فضا هم نداره، بهش میگن برو در خروجی رو پیدا کن. بازم اگه دقت کنید این کاریه که آدمیزاد خیلی راحت انجام میده. شما یه ساختمان خالی تاریک متروک رو تصور کنید که توی اونید و وسط ساختمونید، نه نقشه ساختمون نه هیچ. چجوری میرید در رو پیدا میکنید؟ احتمالا میرید تک تک اتاقا وارد میشی، میبینید در خروج نداره، میای بیرون. میرید اتاق بعدی وارد میشی، ببینید راه خروجی نداره، میای بیرون. حالا اگه آدم باهوشی باشی احتمالا یه اتاق دوبار نمیری. حالا اگه آدم خنگی باشه طرف، بستگی داره اصلا چی میگن نظمش رو حفظ نکنه، همینجوری هی خیلی پراکنده اتاقا رو بره و یادش نمیمونه کدوم رفته کدوم نرفته. یه همچین فضایی رو تصور کنید میخوایم هوشمندش کنیم. این میشه reinforcement learning. حالا یه ذره تعریفش رو دقیق‌تر بخوام بگم، یه ایجنتی رو ما میخوایم آموزش بدیم و آموزش هم معمولا رو reinforcement learning فقط برای یه قدم جلوتره. یعنی هدف آموزش رو میذاریم که قدم بعدی تو خوب بردار. الان این ایجنت وسط یه ساختمونه، قدم بعدی تو خوب و هوشمندانه بردار. هدفت چیه؟ در خروجی رو پیدا کن. قدم بعدی که برداشت اگر یه جوری باشه که به هدفش یعنی پیدا کردن در خروجی نزدیکش کرده، یه امتیاز خوب بهش میدی. ولی اگر یه جوری باشه که در واقع داره دورش میکنه از مسئله، داره دور میشه یا روال اشتباهی رو برای جستجو داره در واقع طی میکنه، امتیاز منفی بهش میدیم. و بعد خود اون الگوریتمه که دوباره هم یه فانکشنیه، یه سری فانکشنن، یواش یواش اینجوریه که خروجیشون اینجوریه که هرچی امتیاز مثبت‌ها بیشتر باشه یاد میگیره که داره مسیر رو درست داره. reinforcement learning کلا یه ذره مفاهیم و مباحثش پیچیده تره و خیلی جا الان شما اصلا سرچ بزنید الگوریتم‌ها رو معمولا دو مورد اول رو میگن و کاربردهاش هم سخت‌تره و متخصصش هم کمتره و خیلی خاص‌تره. حالا از 3 تا دسته‌بندی اصلی برای الگوریتم‌های ماشین لرنینگ گفتیم. همون سوپروایز لرنینگ رو تصور کنید. ما گفتیم یک سری در واقع دیتا داریم و یه تارگتی داریم. حالا اگر این تارگت به شکل گسسته باشه بهش میگیم کلاسیفیکیشن، اگر پیوسته باشه بهش میگیم رگرسیون. پس این دوباره 2 تا زیر مجموعه کاتگوری های ماشین لرنینگ رو داریم یاد میگیریم. توی سوپروایز لرنینگ اگر تارگت پیوسته باشه بهش میگیم کلاسیفیکیشن، اگر گسسته باشه بهش میگیم رگرسیون. حالا یعنی چی؟ مثال سیب و پرتقال ها، تارگتمون چی بود؟ سیب باشه یا پرتقال باشه. خب ما اینو فرض کنید با عدد نشون میدیم، سیبا 1 پرتقالا 2. این گسسته است دیگه، یه مجموعه گسسته است، 1 و 2. 2 تا کلاسن، پس میشه کلاسیفیکیشن. یه موقعی مثلا فرض کنید قیمت خونه رو میخوایم تخمین بزنیم و تو دیتا ستی که داریم یه سری خونه داریم که مثلا چند اتاق است، کدوم محله است، یه سری فیچرهای خونه رو داریم. تارگتش چیه؟ قیمت خونه است. قیمت یه عدد اعشاری میتونه باشه دیگه، مثلا حالا با هر واحد میلیون هم حساب کنیم، مثلا 3.5 باشه، 3 و 4 باشه. این یه عدد اعشاری پیوسته است. پس مفاهیم در واقع مسئله‌ای مثل تخمین قیمت میشه یه مسئله رگرسیون. سوپروایز لرنینگ رو گفتیم، آن سوپروایز رو گفتیم، رینفورسمنت رو گفتیم. 2 تا از زیر شاخه های سوپروایز لرنینگ میشه چی؟ کلاسیفیکیشن و رگرسیون. از زیر شاخه های آن سوپروایز بخوایم بگیم مثالش خوشه‌بندیه. دقیقاً تو همون مسئله سیب و پرتقال ها، اون جایی که لیبل نداره و میاد یه سری سیبا رو میذاره کنار هم،
پرتقالا رو میذاره کنار هم. این اصطلاحا میگن دو تا خوشه تشکیل داده. نمیدونه اینا چی هم، ولی میدونه اینا شبیه همن و خیلی جاها همین به درد ما میخوره. اتفاقا آن سوپروایزد ها بیشتر به کار میان، چون مثلا همین الان هم تو نت فرض کنید یه عالم دیتا هست که میشه برداشت و اینا رو برای آموزش مدل ها استفاده کرد. حالا قبل از این مسئله احتمالاً همتون میدونید دیگه، چالش شاید یکی از بزرگترین چالش ها تو ماشین لرنینگ دیتاست. اینکه دیتا رو داشته باشیم، دیتای کافی رو داشته باشیم، لیبل داشته باشه دیتا ها. و این لیبل زدن یک کاریه که خیلی زمان بره و هزینه بره. مخصوصا مثلا تصور کنید یه شرکتی داره هزینه میکنه برای اینکه مثلا یه مدلی رو آموزش بده. حالا این شرکت اگر این شرکت داره هزینه میکنه یه مدلی آموزش بده و دیتا ستش موجود نیست، پس میاد یه دیتا ست درست میکنه. حالا بعد یه سری آدم بشینن این دیتا ها رو لیبل بزنن. فرض کنید شرکت اومد یه سری آدم هم هزینه کرد و حقوقشون رو داد که این دیتا ها رو لیبل بزنن. حالا از کجا معلوم که این آدما لیبل ها رو دقیق زده باشن؟ خطاشون چقدره؟ من چقدر میتونم به اینا اعتماد کنم؟ میدونید اینه که داستان اینه که کلا این لیبل زدنه کار خیلی سخته. برای همینه که الگوریتم های آن سوپروایز که نیازی به لیبل ندارن معمولا محبوب ترن تو دنیای واقعی. حالا یه مثالش رو زدیم، همون خوشه بندی. یه مثال دیگهش مثلا توی یادگیری الان مدل های زبانی اگه دقت کرده باشید خیلی هوشمند دارن عمل میکنن و یه دفعه‌ای رشد کردن. یه دفعه‌ای مثلا چند سال اخیر، فرض کنید توی 5-6 سال پیش یا حتی 10 سال پیش نهایتا اگه یه مدلی هم آموزش میدادن حالا روی زبان محدود بود. حالا یه سری چیزا دست به دست هم داد که پیشرفت کردن و یهو یه چت جی پی تی اومد که شما به هر زبونی ازش سوال میپرسی جواب رو میده. ولی یکی از دلایل عمده‌اش این بود که یاد گرفتن به روش‌های قشنگی به شکل آن سوپروایزد مدل ها رو ترین کنن. نمونهش چیه؟ مثلا قبلا اگه می‌خواستن متن رو تولید کنن باید یه متنی رو می‌نوشتن، این جمله فلانه، بعد جواب مثلا جمله بعدش رو می‌خواستن پردیکت کنن. معمولا وقتی تو فارسی مثلا میگیم من آمدم احتمالاً بعدش چی بیاد درست میشه. اوکی. یا من اومدم، یا من وقتی اومد بعدش چی بیاد که یه جمله درست از نظر ساختار گرامری و معنایی فارسی. فرض کنید اولین بارها اینجوری بوده که اینا باید سوپروایزد آموزش داده. یعنی یه دیتا ست یه نفر می‌نشست میگفت بعد از من آمد درسته، بعد از من یه صفت بیاد درسته، بعد اینو میشد سوپروایزد. ولی از یه جایی به بعد مثلا برای ترین LLM ها گفتن که LLM ها لارج لنگویج مدل های بزرگ زبانی که نمونه معروفش همین چت جی پی تیه که میشناسید. اومدن برای آموزش این گفتن آقا این همه دیتا به همه زبون ها روی نت هست، ما اینو برمیداریم به مدل میگیم که وقتی میخوایم دیتا رو بدیم به مدل بهش میگیم که آقا خودت اینا رو رندوم تو پروسه آموزش رندوم یکی کلمه هاشو مسک کن، این کلمه رو نگاه نکن، سعی کن حدس بزنی چی. یعنی یه روش آن سوپروایزدی که نیازی هم نداره کسی بشینه لیبل بزنه، بعد حالا ببینی چقدر لیبل ها درست بوده نبوده داستان حالا مثال رینفورسمنت هم همون رباتی که گفتیم مثال خوب بود. امیدوارم جا افتاده باشن این روش های لرنینگ براتون. حالا من سعی کردم یه حالت کلی در واقع یه مرور کلی بکنم روی این که حالا اگه شما بخواید وارد فیلد در واقع ماشین لرنینگ یا هوش مصنوعی بشید نقطه شروع میتونه کجاها باشه. مسلماً یه تولز یا ابزاری رو باید بلد باشید که الگوریتم رو پیاده کنید، در واقع مدل سازی اون چیزی که میخونید رو پیادهش کنید. حالا این تولزه میتونه تولزهای مختلفی باشه ولی معمولاً اگر کسی اول راه پایتون به نظر من گزینه خیلی مناسبیه. اول اینکه یادگیریش خیلی آسونه و
حالا یه سری قاعده کلی هست که بنیانگذاران پایتون به عنوان زن آف پایتون اگه سرچ بزنید یا شاید دیده باشید تا الان، ولی تاکیدش رو اینه که باید همه چی ساده باشه. ساده بهتر از مثلا سخته. simple better than complicated better than complex، یه همچین چیزی داره. و کلن همه عموما هم کسایی که میان پایتون برنامه نویسی میکنن با همین رویکرد رشد میکنن و کدهاشون آسونه. شما یه کد جاوا رو شاید کسی که جاوا رو تازه یاد گرفته سختش باشه کدی که یه آدم تخصصی تکنیکال قوی نوشته رو بخونه، ولی معمولا کد پایتون خیلی قوی رو هم بذارن جلو دیگه ذره باش کلنجار رو بدیم میفهمیش. در واقع پایتون تو دسته‌بندی از زبان هاست که میگن به زبون گفتاری آدم ها نزدیکه، یعنی به زبونی که صحبت میکنید نزدیکه. برای همین پیشنهاد اول من پایتونه، ولی خب میتونه آر باشه، میتونه یه زبون دیگه باشه. هر زبونی که شما بتونید باهاش کد بزنید و پیاده کنید در واقع مدل سازی رو انجام. حالا بعد از اینکه ابزارش رو یاد گرفتید، حالا میام سر این که ماشین لرنینگ و مبانیش رو یاد بگیرید. یعنی الان شما توی اسلاید قبلی دیدید ما 3 تا تایتل رو بررسی کردیم، یعنی شاید 10 دقیقه من توضیح دادم فقط این 3 تا تایتل میشه روشون زوم کرد و دقیق شد و بسته به مسئله‌تون هرچی بیشتر بلد باشید مدل‌های مختلف حل مسئله، کاتگوری‌های مختلف ماشین لرنینگ رو وقتی مسئله میاد جلوتون ذهن بازتری دارید که کدومش مناسب این مسئله است. پس شاید گام بعدی بعد از اینکه یه زبان برنامه‌نویسی یا تولزی که بتونید باهاش پیاده کنید در واقع اون مدل ها و الگوریتم هاتون و یادگیریتون رو بتونید به ماشین بفهمونید، در واقع بعد از تولزه میشه این که حالا بشینید مبانی مدل سازی ها و لرنینگ ها رو یاد بگیرید. معمولا بهترین چیز به نظر من در واقع کتاب هاییه که تکست بوک اصلی، ولی خب مسیر خیلی طولانیه، معمولا آدم هم حوصله‌اش رو ندارن. بعد از تکست بوک ها میشه مقاله ها، یعنی شما میتونی خیلی SVM و تعریفش رو بشینی بخونی SVM چیه، همین الان که تو وب بزنی حداقل 30 صفحه خیلی قشنگ توضیحش دادن، ولی وقتی مقاله‌اش رو بخونی اول آدم روی پیشنهاد داده به چی فکر کرده، چه جوری به مسئله فکر کرده. برای همین شاید حتی تو شروع راه نه، ولی یک ذره که گذشت اگر یه جاهایی برگردید تکست بوک ها رو بخونید و مقالاتی که برای اولین بار اون روش ارائه شده رو بخونید، خیلی کمک میکنه که درکتون از اون مدل سازی از اون روش بره بالا و بهتر بفهمیدش. حالا ماشین لرنینگ فرض کنید یه مدلی هم در نظر گرفتید برای آموزش، میشه میایم سراغ دیتا، یه جورایی کامپوننت جدایی ناپذیره توی هوش مصنوعی. دیتاهایی که هستن عموما دیتاهای خیلی آشفته‌ای هستن. شما وقتی آموزشی مثلا در حد دانشجویی یا کلاس میری یا دوره میری، یه سری دیتا ست آماده تر تمیز خوشگل هست، اونا رو برمی‌دارید و مدل رو روش تست می‌کنید، عموما هم ریزالتاش خوبه. ولی تو دنیای واقعی همچین اتفاقی نمیفته. شما میرید توی محیط صنعتی، کارگر خط تولید یه سری دیتا زده که اصلا اسمشو نمیشه گذاشت دیتا ست یا دیتا بیس، همینجور یه مش داده ریخته اونجا. و حالا این هنر شماست که هرچی بیشتر یاد بگیرید با دیتاها کار کنید، دیتا رو بفهمید، بشناسید، از توی اون یه مش دیتا میتونید یه دیتا ست در بیارید که مسئله‌تون رو بر اساس مدلتون رو بر اساس مسئله آموزشش بدید. و حالا این کار کردن با دیتاها خیلی مفاهیم دیتا پری پروسسینگ رو باید یاد بگیرید و EDA که چجوری دیتاها رو تحلیلشون کنید، تحلیل‌های اولیه نه تحلیل‌های پیچیده، نه همون دیتای ساده. مثلا ببینیم میانگین که میگیرم یعنی چی، اگه میانگین دیتام اینه یعنی چی، اگه میانش اینه یعنی چی. از همین چیزای ساده شروع بشه تا بیاد پیچیده ترش. بعد حالا
یه ذره مدل های کلیه، در واقع اون فاندیشن آف ماشین لرنینگ شاید یه سری مفاهیم اصلی و کلی رو از بیس یاد بگیره اگه کسی آشنایی نداره. مثلا اینکه وقتی میگیم فیچر ها اینه، تارگت اینه، خیلی‌ها شاید 3 سال دارن ماشین لرنینگ کار میکنن ولی تعریف دقیق فیچر و تارگت رو نمیدونه، تعریف دقیق ارزیابی مدل رو نمیدونه. مثلا میگن برای آموزش مدل خب دیتا داریم، این دیتا ها باید دسته‌بندی بشه، ترین، تست، ولیدیشن. الان شما هر جا بزنید توی اینترنت ترین، تست، ولیدیشن، یه تعریف خیلی ساده میاره، همون تعریف رو استفاده میکنه. خیلی خوب، این مرحله اول برای آشنایی. ولی اینکه بدونید این دسته‌بندی ترین، تست، ولیدیشن رو کجای پیش پردازش داده ها انجام بدید، همون لحظه اول انجام بدید، نرمال سازی کنید بعد انجام بدید، دیتا رو کلین کنید بعد انجام بدید. همین که بدونید کجا رو انجام بدید از زمین تا آسمون فرقشه توی حل مسئله. حالا یه ذره که با مبانی آشنا شدید، دیتا ها رو یاد گرفتید، زبان برنامه‌نویسی رو یاد گرفتید، میایید سراغ الگوریتم ها و مدل هایی که شناخته شدن برای حل مسئله. سوپروایزد لرنینگ دسته‌بندی‌هاش چیه؟ چه زیر مجموعه هایی داره؟ معروف ترین مدل ها چیه؟ هر مدلی چه پارامترهایی داره؟ چجوری آموزشش بدیم؟ معمولا هر مدلی مناسب چه مسئله هاییه و مسائل اینجوری. دوباره دقیقا همین رو برای آن سوپروایز ها داریم. بعد میایم حالا مباحث شبکه عصبی و دیپ لرنینگ که یه ذره بیشتر تو بورسه. داستان اینه که شبکه‌های دیپ یا دیپ لرنینگ الان اینجوریه که شما با چند خط کد ساده میتونید دیتا رو بدی یا خروجی خوبم بگیری. بعد مثلا میبینید یه مسئله‌ای که شاید نیاز به مثلا شاید با X تومن ریسورس قابل حله، طرف چون بلد نیست از روش‌های سنتی ماشین لرنینگ، یعنی مثلا یه رگرسیون ساده یا یه SVM ساده پاسخگوی نیاز بوده، چون بلد نبوده گفته نه دیپ لرنینگ میزنم، حسم مثلا میکنه که خیلی چون دیپ لرنینگ جدیدتر و در واقع بروزتر و مباحثش بیشتر رو بورسه، من دیپ لرنینگ میزنم خیلی مثلا خفنم. مسئله‌ای که با X تومن قابل حل بوده با 10X تومن حلش میکنه و یه هزینه خیلی زیادی رو به مثلا پروژه تحمیل میکنه. برای همین خیلی خوبه که اون بخش اول که معمولا دست کمش میگیرن، یعنی مدل های بیس توی ماشین لرنینگ، مدل های سنتی ماشین لرنینگ رو یاد بگیرید که کجاها اینا استفاده میشن، کاربریشون چیه، بعد بیاید سراغ روش هایی که در واقع جدیدترن و قوی‌ترن. خیلی جاها این روش‌های قدرتمند دارن برای مسائلی استفاده میشن که واقعا اصلا لزومی نداره انقدر ریسورس بذاری برای مسئله ساده. و حالا تو گام بعدی هم reinforcement learning، حالا یکی از دوستان فازی رو اشاره کرد. مثلا فازی هم خیلی مباحثش یه کمی پیچیده است، مثلا اگر دبیرستان ریاضی نمیدونم هندسه فضایی همچین چیزی بود، هندسه فضایی رو همه بچه‌ها نمیتونستن درک کنن چون یه تجسم خاصی لازم داشت و یه عده واقعا درک نمی‌کردن مسئله چیه. حالا توی reinforcement learning و فازی، حالا فازی هم الان بزنید تو اینترنت فازی یه سری تعاریف کلی ساده میاد و اینجوریه که چیزی نداره، ولی واقعیت اینه که فازی مباحث خیلی پیچیده‌ای داره. وقتی وارد مباحث پیچیده‌اش میشه هر آدمی نمیتونه درکش کنه. برای همینه که اینا یه ذره ادوانس تر میشن. به نظر من حتی از مباحث مثلا شبکه‌های عصبی و دیپ لرنینگ هم سخت‌تر میشن، برای همین آوردمشون توی گام آخر. حالا اینکه این مثلا من سعی کردم یه جورایی قدم بدم، ولی واقعیت اینه که اینجوری نیست که قدم برداری و تموم بشه. اینو یه پروسه‌ای تصور کنید که شما از پایتون اومدید، از گام 1 اومدید گام 2، بعد اومدید گام 3، دوباره برمیگردید گام 1 با دیدی که الان گام 2 و 3 رو دید. میایید گام 4، دوباره برمیگردید گام 1 با دیدی که 4 تا گام جلویی دیدید و نیازهای جدید حس کردید. پروسه لرنینگ یه چیزیه که هیچ وقت تموم نمیشه، مخصوصا توی هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ که هر روز یه چیز جدیدی، یه ایده جدیدی میاد و یهو همه چی رو در واقع زیرو رو میکنه. مثلا شاید هر کدوم از اینا بسته به وقت و انرژی که میذارید روی 2 هفته، 3 هفته، 1 ماه زمان ببره برای آشنایی خیلی اولیه، ولی بازم نمیشه زمان داد.
یکی اون پایتون رو میخواد بشینه خیلی خوب یاد بگیره 2 ماه وقت میذاره. یکی مثلا یه هفته بود یه زبان برنامه‌نویسی دیگه هم بلد بود، میگه خب کاری نداره که خیلی هم دستوراتش آسونه و اینا، من یاد گرفتم. این بستگی خودتون داره که چقدر میخوای وقت و انرژی بذاری، چقدر حوصله‌شو داری، اصلا چقدر علاقه داری یاد بگیری. اینکه این مسیر چقدر طی بشه واقعا در واقع تصمیمیه که شما میگیرید بسته به هدفی که دارید. ولی پیشنهادم اینه که هر جای مسیر بودید هر چند وقت یه بار برگردید از اول دوباره شروع کنید. یه نکته جدیدی تو پایتون، یکی از مباحثش رو، یکی از کلاس‌های اصلیش رو زیر و روش رو در بیارید، ببینید فانکشناش چیه، اصلا هدفش چی بوده این فانکشن. حالا تو این مباحث در واقع ماشین لرنینگ و پایتون و این داستانا پیشنهادم اینه که همیشه به داکیومنتیشن های اصلی اشاره در واقع رجوع کنید. معمولا دیگه تقریبا همه مباحث رو وقتی میزنید 1-2 تا سایت اصلی هست که یواش یواش دستتون میاد. مثلا پایتون خودش یه داکیومنتیشن خیلی قوی داره. بهتر اینه که شما هر چیزی میخواید یاد بگیرید برید از داکیومنتیشن خودش. من دیدم بعد نیست که چند تا رفرنس اینجوری دقیقاً سایت بهتون بگم یا کورس بهتون بگم. گوگل کولاب رو نوشتم که نمیدونم آشنا هستید یا نه. فرض کنید کسی اصلا با پایتون آشنا نیست، از صفر میخواد شروع کنه. گوگل اومده یه پلتفرم رو آماده گذاشته، شما اصلا نیازی نیست در واقع اینو داشته باشی که پایتون چجوری رو سیستم هم نصب بشه. حالا مثلا لپتاپ هم باید همیشه همراه هم باشه، نه کاملا آنلاین میتونی یه محیطی رو باز کنی با زبان برنامه‌نویسی که میخوای، پکیج رو نصب کنی و شروع کنی راه گرفتن. حالا این در مورد سی پی یو که معمولا همه دارن، جی پی یو یا بعدتر که میخوای دیپ لرنینگ هم کار کنید یه محدودیتی داره ولی در حد آموزش کفایت میکنه. جی پی یو های کولاب رو میتونید استفاده کنید. کورس خیلی خوبی داره که من واقعیتش این کورس رو معرفی میکنم، غیر از حالا یکیشون که میگم خودم ندیدمشون، برای همین بسته به اعتبار آدم هایی که در واقع معرفی کردن دارم بهتون میگم، امیدوارم که خوب باشن. اون شریف ML رو دانشکده کامپیوتر شریف در واقع گذاشته و اگه اشتباه نکنم کورس های ماشین لرنینگ خود دانشگاه شریفه که شما میتونید ببینید. کورس های ضبط شده قبلی هست، شاید فکر کنم یه امکان اینجوری هم داشت که میتونید لایو برید تو کلاس شرکت کنید. خیلی مطمئن نیستم. مسلما میتونه ریسورس خوبی باشه. learnpython.ir اگه اشتباه نکنم بازم یه جورایی وابسته به دانشگاه شریف یا بچه‌های شریفه، یه کورس پایتون داره. حالا اینو برای زبان فارسی اگه راحت تر باشید و بخواید یاد بگیرید. حالا یه چیزی هم که هست توی هوش مصنوعی و در واقع ماشین لرنینگ، چون یه دانش به‌روزیه، اگر زبانتون خوب نیست در واقع یکی از بیس‌های اصلی رو بذارید که زبانتون تقویت کنید، چون اگه میخواید رو لبه تکنولوژی یا راه برید یا به روش‌های خوبی در واقع روند یادگیریتون رو ادامه بدید باید زبانتون خوب باشه. تا اون موقعی که یه نفر بشینه این در واقع مبحث جدیدی که مطرح شده رو ترجمه کنه به فارسی، اون مطلب دیگه سوخت شده و 1000 تا مبحث جدید اومد. ضمن اینکه چون کامیونیتی در واقع ماشین لرنینگ عموما خودشون اینجوریان که یواش یواش به این نتیجه میرسن که باید زبانشون قوی باشه، خیلی کسی به فکر ترجمه نمیافته. کم پیش میاد طرف بلد نباشه که مثلا در حد متن تکنیکال رو بخونه و بفهمه. برای همین خیلی دیر به فارسی ترجمه میشه. یعنی تو مباحث کلی مثلا الگوریتم و مدلی که 20 سال پیش ارائه شده رو چرا مطلب فارسی میتونی روش پیدا کنی، ولی الگوریتم‌های جدید مطمئنا سخت‌تر. یه کورسی آقای اندرو انجی داره. اندرو انجی استاد ماشین لرنینگ دانشگاه استنفورده و مثلا 5-6 سال پیش شد 7-8 سال پیش یادم مرد سال هوش مصنوعی دنیا شد. یه آدم فوق‌العاده باسواد که خیلی تلاش و سعی زیادی میکنه روی آموزش آدم‌ها برای به کارگیری هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ. یه کورس ماشین لرنینگ داشت که من دیروز اومدم برش دارم دیدم کردتنش در واقع اسپشیالیزیشن. حالا تو کورسرا یه مجموعه کورس رو هم جمع میکنن میگن مثلا این اسپشیالیزیشن. من لینکش رو گذاشتم. این که حالا اون کورسی که من دیده بودم خیلی قدیمیه، فوق‌العاده بود و مباحث ماشین لرنینگ رو خیلی قشنگ توضیح میده، ولی خب مسلما انگلیسیه.
حالا کورسرا کلا احتمالاً آشنا باشید یا اگه در واقع آشنا هم نیستید، در واقع کورسرا هم یکی از بنیانگذارانش فکر کنم همین آقای انجی بود، مال دانشگاه استنفورده و اینجوریه که فرصت برابر آموزشی برای همه آدما تو همه جای دنیا قرار بدیم. شما وارد کورسرا که بشید میتونید از هر فیلدی هر کورسی رو که میخواید احتمالاً پیدا کنید راجبش و عموما اساتید دانشگاه‌های برتر دنیا، حالا همه جورش هست ولی عموما دانشگاه‌های برترن. به ویژه کورس هایی که خود آقای اندرو انجی میذاره یا توصیه میکنه، پیشنهادم اینه که اگه تو فیلد هوش مصنوعی یا ماشین لرنینگ میخواید باشید حتما دنبال کنید و ببینید. حالا این کورس ماشین لرنینگش به طور خاص خیلی پیشنهاد میدم. یه سایت کگل وجود داره که یه جوری کامیونیتی دیتا ساینسی و ماشین لرنینگیه، یه دنیایی از دیتا ست هاست و اینجوری که یه دیتا ست اونجاست، هر آدمی اومده سعی کرده یه مدل کنه دیتا ست رو، ریزالتاشو میذاره، بقیه میان نظر میدن، امتیاز میدن و فقط همین بچرخید توی این سایت کلی مطلب برای یادگیری و آموزش داره، اینکه هر کسی چجوری به مسئله نگاه